در آن ساعت که دلگیرم، کجای مادر پیرم؟ بیا بنمای تدبیرم که در گرداب تقدیرم. سرم خواهد نوازش های دستان تو را امروز، دلم خواهد نگاه گرم چشمان تو را امروز، دلم خواهد دعایت را، دو دستت را چو دو بال پرستوها به سوی قبله بگشاده، خدا را از فلک ها بر زمین خوانده، گسیلم کرده ای بر راه های دور. سپس از پشت من گریسته ای در خود فرو مانده. چی میپرسی؟ تو از من بیشتر میدانی دنیا را و قسمت را. تو از من بیشتر میدانی صبح و شام دولت را. ولی من هر خلق از حکمت دنیا سبق خواندم، کتاب کامل و نو را چو بالین زیر سر ماندم. فزون از تو جهان و زندگانی را ندانستم، کشش های زمین و آسمانی را ندانستم. ندانستم که در 100 سالگی هم باز همچون کودک پرپیچ خواهم بود. ندانستم که بعد شیر پاک تو فقط افسوس خواهم خورد.